کافی دستور که وقتی نگاه میکنیم ما یک چیز میفهمیم. ما میفهمیم که تقدیر داریم. ما و شما برنده یک برنامه هستیم که در 3 حالت و ما و شما ریخته می شود. یکی از جانب شعور کیهان که اون رو در گوناگون دینها خداوند، باخ، الله و با نامهای دیگر هر خلقی نام میگیرد و او را سرچشمه اساسی هستی میگویند. خداوند از دایره فهمیش عقلی آدم اگر میلیون سال دیگر هم انسان همچون نمود در روی زمین و دیگر سیاره ها زندگی کند نمیفهمد، طبیعت او را نمیفهمد و آموزش آفریده خداوند آخر ندارد. یعنی اون مفهومی که آموزش آفریده خداوند سربسته است، دروغ است. آموزش فهمیش درک آفریده خداوند آخر ندارد و برای این ما آلات بهترینی داریم که ما او را عقل میگوییم و امروز عقل انسان خیلی پیشروی ها کرده است، از آن جمله در سمت طبابت که بسیار بیماری ها مغلوب شده ایستادند و آنها را در همان گینی که خداوند نوشته است امروز حتی برطرف کرده ایستادند. و ما میدونیم که کی به آخر میرسد آموزش فهمیش و درک دنیا، یعنی وقت که آن رو در دین قیامت میگن معلوم نیست. ولی تا حال امروز کیهان وسع شده ایستاده است و ما و شما میدونیم که در بعضی حالت ها گفتن با تولد رسول اکرم درود و سلام بر او وسع شوی کیهان منع کرد، یعنی که در حالت استاتسنری مقرری قرار گرفته است و بعد این شاید زمانی برسد که سیاره ها، ستاره ها به هم نزدیک شدن گیرند. و ما میدونیم که این فضایی که خداوند ساخته است و فضای نوری هست و ما میدونیم که سرچشمه همه هستی ها یعنی از نور ساخته شدند تا آنکه قوه الکترومغناطیسی پیدا شد، تا آنکه بعد آن ذره‌چه های خردی بزان هیگز و کوانت و الفا و بتا گاما و پروتون و الکترون و نیوترون و اتم و مولکولا و همین طور امروز تا ارگانیسم یعنی سرشت آدم آمده است. از این بالا و از این پایان یعنی از قوه الکترومغناطیسی نور اون طرف تاریکی است. شما چون به کیهان اگر بنگرید در کیهان غارهای سیاه هستند و غارهای سفید هم هستند که از آنجا نور وارد می شود و غارهای سیاه نور را به خود می جوند. چیز بعد آن علم نمی داند و علم مدل یکم آسمان را داده است و امروز ما مدل پره کیهان را داده ایم. شما می توانید در برآمدهای ما که در یوتیوب هست آشنا شوید و از آن درک یابید. مدل کیهان در عموم به یک حجره بسیار مانند است. از داده شوید به آن حالت که آرام و آسوده باشید و بدانید که بعد آن همان قوه هایی که در پشت تاریکی هستند و آن را ما آنتی ماتریا میگوییم، مکان است که آنجا برای ما و شما نامعلوم است و نامعلوم خواهد ماند، چون که طبیعت خداوندی را ما آموختن، دیدن، تدقیقات بردن نمیتوانیم.
ما فقط میدونیم که خداوند صفتهای خود را دارد و از همین یعنی صفتهای خداوند میتوانیم به خود چیزهایی را بگیریم تا که حالت راحت یعنی صحتی رو در خود به وجود بیاریم، یعنی صحت و سالم و خوشبخت باشیم. از داده شوید به آن حالتی که شما قرار دارید. همه وقت ما در زیر نظارت هستیم. همین طوری که نویگاسیون را ما امروز دیدیم که هر یکی ما در کجا قرار داریم تلفن ما گپ میزند و سپوتنیک ها میدونند در کجاییم چیکار میکنیم تا 400-500 متر درون زمین میدونند که چی هست، کدام سنگ در خانه بابای فیض در کدام حالت قرار دارد و در زیر کوههای سربفلک تاجیکستان کدام نمود معدن ها هست میدانند. ولی باز قوه های دیگری هستند که آنها از کیهان میان و ما و شما را میدانند و میبینند و ما امروز با آنها مناسبت میسازیم. این مناسبت نوری هست. ما با قوه الکترومغناطیسی که در اطراف ما هست میسازیم یک رابطه که سبب صحتی ما و شما شود و میدانیم که در معینه سر ما و شما مرکزهای کسلی پیدا شدند. آنها را ما با انگشت با انگشت نوری پخش میکنیم تا اینکه خاموش شوند و حالت کاری معینه سر به اعتدال بیاید. پناه به سوی خدا میطلبیم. با نام خدای بخشنده و مهربان سر میکنیم، به نیت شفا میشینیم و خدا را در بین معینه سر گرفته آرام میشویم. آرام شوید، هم تن شما و هم روح شما، تا با وقوع آید خود تبابت کنی بدن و پرتافته شود به خون داروهای خودی بدن، داروهای عادی، داروهایی که در بدن ما و شما زیاد هستند. بپوشید چشمان خود و بدن خود آرام بگیرید و سخنان ما را گوش کنید، بدن را نرم کنید و گردش خون را در بدن درست کنید. گردش خون سبب صحتی بدن ما و شما می شود. گردش خون قوه هایی را که در بدن ما هستند برقرار می سازد. گردش خون از نوسازی بدن ما را به وقوع می آورد. گردش خون غذا هست، هوا است، تازه کنی است، صحت شوی است، قوت دهنده است و عموما خون را در بعض جا جان انسان می گویند. یعنی جان انسان، ماتریای او، مادیات جان انسان را خون می گویند. اگر مثلا مادیات احساس انسان را دل بگویند و مادیات عقل انسان را معینه سر میگویند. از داده شوید با آن حالتی که شما را فرا گرفته است، حالت آرامی، حالتی که شما شدت زیادتی را از معینه سر میگیرید و شدت زیادتی را از بدن میگیرید و در بدن شما یک گردش عجیب نور به وقوع می آید. این نور شما را گردش می دهد و نیروی خون را می برد و خون کار خود را درست می کند. همه آن تشغال، همه گوشت های زیادتی، گیره های بسته و هر گونه چیزهایی که به اجازت معینه سر و ژنتیک شما برآمده بودند، آنها را خون تازه می کند و روز تا روز ما و شما حس می کنیم که بهتر و بهتر شدن می گیریم. انشای خدا. وقتی که بدن خود را ما دقت دادیم میبینیم که قوه جاذبه زمین ما را به طرف خود میکشیده است. قوه جاذبه زمین همه سیاهی و زمینی بدن ما را، همه نیروی جمع شده چند وقتینه را که چه غضب بود، چه ترس بود، چه ناراحتی و چه شدت و استرس های گوناگون بودند، مانند کانالیزاسیا به طرف زمین میروند و زمین آن را با قوه کهربایی یعنی الکترومغناطیسی خود که قوه گراویتاسیونی دارد جویده بدن ما را کاواک می کند از لحاظ نوری و نوری نو از جانب دل آفتاب در بدن ما می درآید و این است آن که ما امروز در بین دو قوه بزرگ، یکی قوه گراویتاسیونی زمین که با واسطه دو مغازه جویده می گیرد و یکی قوه الکترومغناطیسی آفتاب که از تار سر وارد شده بستون مهره به طرف زمین می رود.
با دقت باشید، این نور را با خیال خود گذرانید. اول این بازی خیال است. آهسته آهسته خیال عملی می شود و خیال چنان با قوت می شود که ما و شما فرشتگان خود را می توانیم بسازیم. نه، ما و شما جندار نیستیم. نسازید در سرهای خود قوه‌های بد را تا اینکه شما را ناراحت نکنند. شما بسازید در معینه سر خود فرشتگان را، فرشتگان تبابت کننده را، فرشتگان حفظ کننده را، فرشتگانی برای ریسک کار میکرده را، فرشتگانی که ریگنراتسیا و قوه‌های دیگری صحت کننده را به کار می‌دارند. فرشتگانی که در یک قطره خون ما میلیون هستند که ایزینوفیل نام دارند، ترومبوسیت نام دارند، لیوکوسیت نام دارند. اینها فرشتگانی هستند که آنها حجیروی هستند. آدم هم میتواند تولید فرشته کند. متاسفانه آدمانی هستند که تولید جنها میکنند. از اون آدما حذر کنید، یا اینکه تولید فرشته کنید تا آنها از شما دور شوند. و باز فرشتگان نوری هستند. شما این نوری که میبینید که از بدن شما میگذرد میتواند فرشته باشد که شما را تاثیر مثبت میرساند. گره را از گردن میگیرد، از پشت سر میگیرد، از تار سر میگیرد، فکرهای بیهوده را میبرد، میگذرند فکرها و در سرخالگی فورا پیدا میشد. ما این دو قوه را میبینیم که در هم کار میکنند، ولی این یک طرفه نیست. نور آفتاب میتواند بدن ما را گرم و نرم کند، تازه کند، بیماری های خنکی را بزند. ولی شما امروز یاد بگیرید دیگر چیز را که از زمینی سردی ما هم به دل آفتاب نوری می رود. این با کف پای می شود. از کف پای یک نوری عجیبی سرده به طرفی معینه سر می رود. ما آن را حس میکنیم چطور تا زانوها، از زانوها بر ران و از ران به طرفی شکم و از طرف شکم به طرف قفس سینه و از آنجا به گلو، روی، پیشانه و به طور سر ماننده که ما در بالای مسجدها گنبد میبینیم نور باریک شده به دل آفتاب میرود. این به درخت مانند است که به درون خود میگیرد آب و خاک را و به تگ پوست از برگ به طرف ریشه میدهد قوه دیگر را. تازه کنید خود را. تازه شده انگیرید. خواطر نشوید. این کار را کنید. این کار را با خیال خود کنید. این نور میتواند از سر دل پرده سیاه و وزمین را ببرد. این نور میتواند از شکم بی‌صبری و بی‌طاقتی را برد و ناف شما را در جایش ماند. ناف رفته شما جای خود را میگیرد. دل افتاده جای خود را میگیرد. گلوی تاریک سفید می شود. سر دل روشن و در شکم صبر وارد می شود. گره غدود زیر معده گشاده شده. اکنون شربت او به روده ها می ریزد و همین طور روده ها خوراک خورده ما و شما را حل می کنند. گره تیموس گشاده شده که در پشت کندک سینه هست و ایمونیته ما و شما به قوت می شود.
ایمونیتت ما و شما به قوت که شد، چی بیماریه که در نهاد ما و شماست مغلوب می شود انشاءالله. قواهای دفاعی ما و شما به کار می درآیند و روز تا روز ما و شما صحت و صحت شدن می گیریم انشای خدا و آن مشکلاتی که در بدن بود و پیدا شده بود بر هم می خورد و داروهای حاصل می شوند که سبب وخوشی، سبب دلیری، سبب قوت بدن شما می شوند و باوری شما را فزون می کنند. و هر بار ما و شما نفس می گیریم بدن سبک شدن می گیرد. هر یک نفسی ما و شما این نیروی هوا است که واردی بدن ما و شما می شود و هر یک نفس براری سبب آن می شود که ما تازه شدن می گیریم و بدن سبک می شود. سبکی طرف در ما و شما زیاد شده، ما مانند یک پفک می شویم پوری هوا و هر یک نفس ذکر است. هر یک نفس حیات است. خرسند شوید که زنده اید و باز چنان زندگی کنیم که باز خرسندتر شویم و شکرگزار و منتدار باشیم از کسی که به ما حیات داده است و کسی که حیات ما را امنیتش تامین میکند. و مرور آن که ما و شما گپ میزنیم و ما و شما سکوت میکنیم و به حالت عجیبی میرسیم که بدن فراموش میکنید، آهسته آهسته بدن به حال خود در آمده فراموش میشود. شما حس میکنید که پیش نظری شما تازه شدن میگیرد. شما از پیش نظر بیماری خود را مانند آن که در دستگاه اکس تازه میکنید و همین طور بیماری شما را ترک میکند. فرم او، شکل او شما را ترک میکند و آهسته آهسته حس او شما را ترک میکند و شما روز تا روز نقشه سلامتی خود را میکشید. چهره کشاد با تبسم، سری به درد و عقل کار میکرده، دل خرسند و پر از مهر، نفس آزاد، خیرخواه، باطناً فقط خود را دستگیری کرده، شکم با صبر، دستان با برکت، پایها استوار، در خانه تنج و امن، خواب نغز شب، دیدن خوابهای صالح که با ما و شما خبر خوش میاد و یکدیگر خیرخواه و وطن خود را دوست می‌داریم و می‌توانیم که کارهایی کنیم که سبب بهبودی با زندگی ما و شما و اطرافیان ما و شما شود و این ما می‌توانیم انشای خدا این را در دل خود گذرانید، بفهمید و مقصد بماند. یکی از کلمه های بزرگ را در زبان دل خود ذکر کنید و کسی که اگر اعتقاد دارد و آنکه نامهای خدا را بگوید، بگذار نامهای خدا را، اسمای حسنا را ذکر کند و کسی که به چیزهای دیگر اعتقاد دارد، بگذار نامهای بزرگ کلمه ها را بگوید و مانند مهر، محبت، باوری، علم، قوت، صحتی، خوشبختی، هر یکی این بسیار انرژتیکای با قوت دارد. هر کس که از این سخنان بگوید، آن سخنان نیرو را به اون آدم میدهند و شما دارای آن همان نیرو میشوید و اگر شما آن را در اسمای حسنا استفاده برید، هر سخن بزرگ نام است از نام خدا و همان نیرو را شما میگیرید. بگذار شما از سلام بگویید و شما انشای خدا سالم میگردید. بگذار شما ان نور یا نور بگویید، سبب آن میشود که این نور از بدن شما میگذرد و نور دیگری هست که از کیهان است، نور دیگری هست که از وجود پاک پروردگار است. خدا کند و ما صاحب این نورها شویم، صحت شویم، سالم گردیم و روز تا روز بهتر و خوبتر گردیم. این نور غم از سر دل میبرد، این نور کینه ها رو نیست میکند، این نورها دردها رو برهم میزنند، ناترس و دلیر میشیم، کشایش کار میگیریم، زندگیمون رنگ دیگر میگیرد و شما همان نامی که تکرار کردید احسانش کنید، یعنی نیروی او رو حس کنید.
نیروی صحتی، نیروی قوت، نیروی سالمی، نیروی علم، فهمیش و درک، نیرویی که بدن را زیبا میکند، نیرویی که دل را خرسند میکند، عقل را رسا میکند، روان را واقعی میکند. گشایش در اجتماعات میگیریم، طبیعت ما معتدل میشود و تقدیر ما نیک. اکنون پیش نظر بیارید آنچه که میخواهید. صحتیتون پیش نظر بیارید. پیش نظر بیارید، بسازید. و آن را از دل خود گذرانید، یعنی دعا کنید. با آداب باشید، نجنبید. و در نور کیهان شستشو کنید. بشویید جایهایتون که میخواهید تازه، صحت، سالم باشن. و از این رو سر کرده انشای خدا روز تا روز بهتر و بهتر شدن میگیرید. شهروند سالم میشوید. برای خودتون و نزدیکانتون و وطنتون فایده آور میشوید. میبخشید تا بخشیده شوید. خرسندی تگ دل دارید. قوت بدن و بی‌درد، راحت. آن عضوهایی که کار نمیکردن با کار میدارن. راهگردیتان درستتر و با قوتتر. خوبینی که با شما خبرهای خوش میاد. خویش تبارتان خرسند و شما از آنها خرسند. و زندگیتون رنگین میکنید، بهتر و خوبتر. هر روز از زندگی ما کار خوبی را انتظار هستیم. با روح خوب، وقتی خوش، دل خرسند، هر بیگاه بعد شام همین سکوت در خانه به یاد بیارید و مردم را به صحتی و سالمی دعوت کنید. این صحتی و سالمی خوشبختی است. روح شما روح شماست و روح ما روح ماست. سبک و روشن و دم گرفته آهسته آهسته چشمان خود را می‌گشایید با تبسم.